سلام. اگه میخواید برای خوابگاه کروس اقدام کنید میتونید از سایت مس اقلیس ثبت نام کنید. شما این سایت رو لازم دارید برای دانشگاه هم، چون باید سویک رو پرداخت کنید. از طریق این سایت بیشتر خدمات دانشجویی رو باید انجام بدید. برای ساختن اکانت توش اول توی گوگل مس اقلیس etudiant.com رو سرچ میکنید، سایتش رو باز میکنید، رجستر باید بکنید. اینجا میتونید زبان رو انتخاب بکنید که اگه با فرانسه یا انگلیسی راحت ترید این قسمت مهم نیست. اینجا میتونید شرایطتون رو که اگه ازدواج مطلقه هستید یا ازدواج کردید، قرارداد پک دارید، مجردید یا همسرتون فوت شده رو انتخاب میکنید. اگه خانوم هستید یا آقا اینجا انتخاب میکنید. فامیلتون چیه رو اینجا انتخاب میکنید. اگه تا این قسمت مهم نیست، چون گاهی بعضیا 2 تا اسم، 3 تا اسم یا چند تا اسم خانوادگی یا چند اسم کوچیک دارن، برای همین قسمت‌های مختلفی وجود داره که الزاما مجبور نیست پر کنید. روز تولدتون، ماهش و سالش رو وارد میکنید. اسم کوچیکتون اگه چند تا اسم دارید اینجا وارد کنید. کشوری که ازش به دنیا، کشور محل تولدتون که ایرانه و دپارتمان خارج میشه، چون دپارتمان های ایران رو شامل نمیشه. شهری که ازش توش به دنیا اومدید. ملیتتون میشه ایرانی. بعد که پر کردید اینجا آدرس ایمیل میخواد. بازم آدرس ایمیل. شماره دانشجویی معمولا اگه بار اولتونه شماره دانشجویی اینجا رو ندارید این قسمت رو نمیتونید پر کنید، پس اینو میزنید. اگه نه روی کارت دانشجوییتون روی مشخصات یه National Student Identification نوشته یا INE، اون شماره رو اینجا باید وارد کنید. اینجا چیزی که اینجا هست رو تایپ میکنیم و نکست میزنیم. اوکی رو میزنیم. کانفرم رو میزنیم. نکست رو میزنید. یه کد بهتون ایمیل میشه، اون رو باید کپی پیست کنید اینجا. تو این قسمت مشخصات ثبت نام امسالتون رو، چه دپارتمانی هستید رو اینجا انتخاب، چه دانشگاهی هستید رو اینجا انتخاب میکنید. خودش دپارتمان یعنی اون استانی که اون دانشگاه هست رو براتون انتخاب میکنید. مثلا اگه دانشگاه اورلئان هستید بنویسید اورلئان. دانشگاه یا کلاس های دبیرستان هایی که هست رو میاره. این قسمت مربوط به دبیرستان های اورلئانه. اگه اقتصاد این گزینه رو میزنید و همونطور که میبینید اورلئان میشه دپارتمان لواغ. از اینجا میخواد که کارت نشون بدید. اینجا پاسپورتتون رو چیز کنید. آیدنتیتیتون میشه پاستون رو بزنید. شماره تلفنتون رو وارد کنید.
اگه ایران رو وارد کنید. من مثلا نمیخوام وارد کنم، این رو میزنید. بعد ازتون ایمیل میخواد برای سکیوریتی، یه چیزی رو باید وارد کنید حتما. آدرس رو میخواد ازتون، باز شماره تلفن، شهری که هستید، کشوری که هستید. کد پستی لازم نیست. مشخصات خانواده که اگه چیزی پیش بیاد با کی میتونن تماس بگیرن، خانومه یا آقاست، فامیلش چیه، اسم کوچیکش چیه، آدرس ایمیلش، شماره تلفنش، موبایلش و تلفنش، آدرسش، کد پستیش، شهر و کشور رو همه رو وارد میکنید. یک کد به ایمیلی که دادید به عنوان دومین ایمیل یا به همون شماره تلفنی که دادید میاد. کد رو باید اینجا وارد بکنید. ازتون میپرسه که آیا ملیت فرانسوی یا اندوران رو دارید، که اگه دارید دومی رو میزنید، اگه ندارید اولی رو میزنید. بعدش ازتون میپرسه که آیا به عنوان پناهنده شناخته میشید یا یه سری شرایط دیگر رو که مربوط به یه سری وضعیت‌های خاصیه دارید یا نه. اگه دارید میزنید یس، اگه نه نو رو میزنید. آیا از سال 9/1/2024 مادر یا قیمتون در فرانسه بوده بیشتر از 2 سال؟ اگه نه این رو میزنید و تمام شد. این سایت براتون باز میشه. توی این قسمت میتونید خوابگاه‌هایی که موجود هست رو پیدا کنید. قسمت رو میزنید، ایمیلتون رو وارد میکنید. وقتی ایمیلتون رو وارد کردید، گوشه سمت راست بالا مشخصاتتون، نام و نام خانوادگیتون نشون داده میشه. میایید پایین، سیتی یو رو انتخاب میکنید. اون شهر یا جایی که میخواید خوابگاه رو پیدا کنید میزنید. مثلا کسی که میخواد نانسی بره، مثلا استراس میزنه. ببخشید. این قسمت این کروز هال و رزیدنس رو باید بزنید. الان معمولا 2023-24 شهری که میخواید رو انتخاب میکنید، مثلا نانسی. لانسه رو میزنید. الان توی نانسی
این شهرها، این خوابگاه‌ها معمولاً موجوده. چیزی که باید بهش توجه بکنید آدرس خوابگاه هست. توی گوگل مپ بزنید ببینید که آیا دوره، نزدیکه و چجوری شرایطش. مثلا این خوابگاه اینجاست و اگه دانشگاه نانسی رو بزنیم حدوداً با قطار 15 دقیقه دوره، پیاده 28. اگه براتون اوکیه انتخابش کنید، اگه نه آپشن بعدی. بازم آدرس رو چک کنید ببینید براتون اوکیه یا نه. چیزهای دیگه‌ای که باید بهش توجه بکنید متراژ اتاق. این اتاق 9 متریه برای 180 یورو، ماهانه 180 یورو. اگه شرایطش اینه که خودتون تنها، همونطور که میبینید برای همه خوابگاه‌ها خودتون تنها توی اتاق هستید. اگر شرایط خاصی دارید یا مثلا میخواید تنها نباشید، ازدواج کردید، میخواید با همسرتون باشید، خوابگاهی برای نانسی وجود نداره در حال حاضر، یا کلوکاسیون میخواید افراد دیگه توی خونه باشن، بازم اتاق مال خودتونه ولی آشپزخونه یا بسته به شرایط احتمال داره سرویس بهداشتی، حمام، دوش اینا مشترک باشه یا حال پذیرایی. الان برای نانسی هیچ کدوم از این دو شرایط موجود نیست. همه اتاقها به صورت فردیه. بعد چک کردن آدرس این قسمت رو چک کنید که چی تو اتاقه. الان این خودتون تنهایید، یه دونه تخته و یه دونه یخچال. نرمال اتاقهای 9 متری همینه. یه سری دیگه از اتاقای 9 متری هستند که به جز این شرایط حمام و دوش و سرویس بهداشتی هم دارن. مثلا این اتاق 13 متری دستشویی، دوش و گاز، یخچال هم داره. شکلش اینجا هست تقریبا، میتونید تجسم کنید که چجوری میشه. متراژ اتاق میتونه براتون مهم باشه، اینکه بخواید اتاقتون سرویس بهداشتیش رو با کسی شیر بکنید یا نه، این به خودتون ربط داره. و این رو هم توجه بکنید معیار تمیزی ما یکم متفاوته با بقیه کشورها. اگه خیلی وسواسید شاید براتون بهتر باشه که توی اتاقتون حتما دستشویی حموم باشه، چون که بعضی از کشورها شاید اون معیار تمیزی که مد نظرتون هست رو رعایت نکنن، یا حتی مثلا پیش بیاد که سیفون رو هم نکشن و اگه خیلی وسواسید شاید با صحنه‌های ناخوشایندی مواجه بشید. پس مواظب این باشید. آشپزخونه‌هایی هم که اتاقایی هم که آشپزخونه‌ش مشترک نیست معمولاً وقتایی که تعطیله کسی نمیاد آشپزخونه رو تمیز کنه. پس این انتظارم داشته باشید که آشپزخونه‌م کثیف باشه برای 2 یا 3 هفته کریسمس، چون یه هفته قبلش هم مرخصیه. 1 ماه کامل تابستونم همین شرط هست. یکی کسی که قراره اونجا رو تمیز بکنه مسافرته. پس بازم اگه خیلی خیلی وسواسید شاید آپشنی رو باید انتخاب بکنید که همه چی توی اتاقه. و این نکته رو باید در نظر داشته باشید که هزینه‌ای که بابت اجاره میدید نصفش رو کف بهتون باز پرداخت میکنه. شاید ماه اول تا بسته به شرایط فرد و شهری که میرید، شاید ماه اول تا نهم بین 1 تا 9
چیزی بهتون پرداخت نشه، ولی بعدش به جز ماه اول که بهتون همون ماهی که توی گپ ثبت نام کردید، همون روزی که رفتید از اونجا تا 1 ماه، شاید اون ماه اول رو بهتون هیچ پرداختی صورت نگیره، براتون هیچ پرداختی نباشه، ولی بعد اون همه پرداختا با هم میاد و بسته به چیزهایی که خودشون زدن مقداری از اجاره رو کف پرداخت میکنه با توجه به درآمدی که دارید و اگه دانشجویید که درآمد ندارید. همونطور که میبینید الان یه عالمه خوابگاه هست و شما میتونید براشون درخواست بدید. حالا باید چیکار کنید؟ مثلا این یکی رو انتخاب کردید، شرایطش اینجا همش نوشته شده، اینکه با 15 متر با قطار 15 دقیقه با قطار، 3 دقیقه با اتوبوس و چه شرایطی داره و خود خوابگاه هم توصیف شده اینجا. چیز دیگه ای که حتما بهتون توصیه میکنم اینه که حتما سعی کنید اسم خوابگاه رو سرچ کنید. اینجا اسم خوابگاه اینه، اینجوری سرچ کنید و حتما نظر بقیه دانشجوها رو بخونید که چه اتفاقی براشون پیش اومده یا چجوری باهاشون برخورد شده، که یه تجربه بهتون بده که اگه مثلا یه سری کار رو نباید انجام بدید یا اونجا برید یا نه. مثلا برای من پیش اومده که خوابگاه رو چک کردم، موقعیت خیلی خوبی داشته، جاش خیلی خوب بوده، اما بقیه نوشتن که بوی خیلی بدی داده یا سوسک داشته، موش داشته. اینجوری میتونید تصمیم بگیرید که اون خوابگاه رو انتخاب بکنید یا نه. بعد اینکه خوابگاه رو انتخاب کردید، اینجا رو ببینید، ماهی 180 باید بدید، ولی 100 ازتون میگیره برای اینکه پروندهتون رو بررسی کنه برای ماه اول و معمولا 180 دیگر برای ودیعه ازتون میگیرن که روز آخر وقتی اتاق رو تحویل دادید بهتون برمیگردونن، ولی خب معمولا خیلی دیرتر برمیگردونن. و گفته که تا 8 یورو در ماه برای با توجه به اینکه رزیدنس بازه یا نه بر پارکینگ سرباز ازتون میگیره. و اینجا میتونید عکس اتاق رو مشاهده کنید. خوابگاه های دیگر هم توی پایین میتونید چیز کنید، مشاهده کنید. اینجا فقط همین نوع خوابگاه هست برای این خوابگاه که اسمش اینجاست. تاریخی که میخواید وارد خوابگاه بشید رو میتونید اینجا انتخاب کنید که اگه مثلا برای سپتامبر میاید، همونطور که میبینید از جولای به بعد بسته است، چون کسی نیست که دتا دلیوتون رو انجام بده. پس اگه برای سپتامبر میایید میتونید، مثلا باز نیست همچنان. اینو باید سرچ کنید که دقیقا اون تاریخی که میایید این خوابگاه اجازه ورود داشته باشه. همونطور که میبینید برای آگوست هم باز نیست و برای سپتامبر هم باز نیست. پس اگه برای سپتامبر میرسید آپشن مناسبی نیست، میتونید تا 31 جولای اون رو بگیرید و تاریخی که میخواهید از این خوابگاه برید رو باید انتخاب بکنید. مثلا میخواید برای 1 سال خوابگاه رو بگیرید، بازم این امکان وجود نداره. نهایتا باید برای 1 ماه بگیرید، ولی خب اینجا چک کنید، مثلا 31 هم داره.
خب اینجا میتونید برای خوابگاه‌های مختلف چک کنید. این خوابگاه شاید آپشن خوبی نباشه براتون. بعد وریفای میکنید که آیا در دسترس هست یا نه. خب بعد که وریفای کردید، اگه خواستید که بهشون ایمیل بدید میتونید اینجا ایمیلشون رو بزنید. وقتی ایمیل رو میزنید توی آدرس ایمیلشون براتون نشون داده میشه توی آوتلوکتون. بعد بهشون میتونید ایمیل بنویسید، شرط خودتون رو بنویسید، اینکه کی میتونید اتاق رو تحویل بگیرید و اینها. بعد اینکه اتاق تحویل بعد اینکه پروندهتون بررسی شد و شرایطش شون بهتون فرستاده شد، این قسمت رزرواسیون که همون اول اشتباه آمده بودیم توی این قسمت بود. توی این قسمت سیت یو رو وقتی بزنید، شهرتون رو بزنید تو قسمت رزرواسیون. اینجا بر من هیچی نیست، ولی اگه شما بزنید براتون نشون میده که پرونده‌ای که اون خوابگاه رو که رزرو کردید چیه و میتونید بعد اینکه چیزایی رو که ازتون میخواد آپلود کنید میتونید درخواست بدید برای برگه‌ای که دادن برای ثبت نام. معمولا یه سری شماره هاتون رو ازتون میخواد، مثلا شماره ویزال که یه شماره مثلا با و یا اف یا همچین چیزی شروع میشه، اونو کپی پیست میکنید براشون. شماره رو داشته باشن. 7 تا پی دی اف براتون میفرستن که اونا رو پر کنید براشون، بازم بفرستید با ایمیل. و بعدش اینجا رزرویشن میاد، یه چند تا مدرک هم باید آپلود کنید و بعد اوکیه. شما بعد این قسمت میره توی من لوژمون اکچوالتون. بعد اگه هم مثلا این دوتا قسمت رو هم که اگه برای امسال یا سال آینده بخواید درخواست بدید برای درخواست خوابگاه، باز هم اینجا هم نشون داده میشه اگه درخواستی داشته باشه. که من اشتباهی کروس استراسبورگ رو زدم، باید پاکش کنم. یعنی خواستم به شما نشون بدم که لازم نیست اینجا. اینجوری میتونید خوابگاه رو پیدا کنید. آپشن های دیگه ای که اینجا دارید سوکه که سوک رو هم با هم بررسی کنیم. برای دانشجوهای بورسیه هیچی لازم نیست بدن. اینو میزنید که بورسیه هستید، شهری که هستید کجاست میزنید، مثلا پی آنلاین که پرداخت میکنید. الان 100 یورو باید پرداخت کنید. اگه بورسیه هستید این رو میزنید که شما ازتون میخواد اگه پناهنده هستید یا شرایط مختلف بورس رو دارید، که اگه بورس خارج برای بورس افرادی که فرانسه دولت فرانسه بورسشون کرده اینو میزنید و بعدش اینو میزنید و اتاب سویوانت. اینجا میخواد مدرک بورستون رو آپلود کنید براشون و بعد این رو بزنید که نهایی میشه. بهتون ایمیل میزنن که اوکی سبکتون اینه و تمام، لازم نیست چیزی پرداخت کنید. اگه نه فردی هستید که بورسیه نداره، میخواید آنلاین پرداخت کنید یا با کارت بانکی، این رو میزنید. اگه میخواید نقدی پرداخت کنید این گزینه، و اگه پرداخت کردید ولی به هر دلیلی نمیخواید، اگه از 31 می
یه 2024 اون برتر نرفته باشه. اینجا میتونید درخواست باز پرداختتون رو انجام بدید. اگه بخواید با کارت پرداخت کنید سوک رو باید 100 یورو پرداخت کنید. کارت و پیه رو میزنید که چیز سختی نیست، پرداخت میشه آنلاین براتون. همونطور که میبینید گزینه آخرشه و وقتی بزنید تموم شده، همه چی پرداخت میشه و تموم. و اگه هم با نقد بخواید پرداخت کنید بازم 5 یورو هم باید اضافه تر بابت هزینه پست بدید. 100 یورو ازتون میگیره به اضافه 5 یورو و 2 روز هم طول میکشه مراحلش. این هم بابت سوک که معمولا هزینه اگه بخواید از اسپورت دانشگاه استفاده، از وسایل ورزشی دانشگاه استفاده کنید یا کتابخونه یا هر چیز دیگه‌ای، خوابگاه، تقریبا برای همه چی ازتون سوک رو میخوان برای موقع ثبت نام. حتی جز مدارک الزامی ثبت نام دانشگاه هم محسوب میشه. پس اینم این قسمت میتونید پیداش کنید. چیز دیگه ای که شاید لازم باشه بهتون بگم، این برای افرادیه که بورسیه میتونن بشن، ولی خب معمولا به ما بورسیه تعلق نمیگیره. بازم بستگی داره، میتونید به دانشگاهتون مراجعه کنید. بعضی وقتا برای دانشجوهای بین المللی بورسیه هایی دارن، بعدا راجبش حرف میزنیم. ویزال رو میتونید اینجا پیدا کنید. اگه اون سایتی که گفتم رو براتون اوکی نبود بگردید. ایزلی رو میتونید داشته باشید. ایزلی رو بعدا توضیح میدم. مثلا یک سیستمیه، قلم راجبه 1 یورو بودن غذا توضیح دادم. یه اکانتیه که توش میتونید پول بریزید از روی اپلیکیشن یا کارت دانشجوییتون، اون هزینه غذا رو پرداخت کنید باهاش، یا قهوه‌ای که دوست دارید بنوشید یا هر چیز دیگه‌ای. اینجا میتونید رستوران‌های دانشگاه رو ببینید یا از روی اپی که بهتون معرفی کردم میتونید اون رو پیدا کنید. اینجا هم میتونید کار پیدا کنید برای دانشجوها. اگه چیز خاصی مد نظرتونه کار دانشجویی، تو این قسمت میتونید این رو پیدا کنید. اینجا اگه میخواید با کروس حرف بزنید اصلا لازم نیست، ولی خب گاهی بسته به کروس شهرهای مختلف ازتون میخوان که قرار ملاقات باشون بگیرید بعد برید. اینجا میتونید قرار ملاقات رو باهاشون بگیرید و بقیهش چیز خاصی نداره. فقط این قسمت رو هم با هم ببینیم که کار دانشجوییه. که میگه که باید شما یه دونه پروفایل بسازید بعد بیاید این برای کار دانشجویی درخواست بدید که بعدا راجبش میتونیم مفصل حرف بزنیم. روز خوبی رو براتون